از دل این لحظه خاموش من کیارش هستم. شما رو به دنیای تازه‌ای از روایت در کیامدیا دعوت میکنم. مکزیک. هویت واقعی مکزیک کشوری که جهان فقط نیمی از اونو میشناسه. وقتی اسم مکزیک به میون میاد، ذهن بخش بزرگی از جهان خیلی سریع سراغ چند تصویر مشخص میره: کارتل های مواد مخدر، مرز امریکا، خشونت، مهاجرت، بیابان و شهرهایی که رسانه ها سالها اونها رو خطرناک تصویر کردن. اما مشکل اینجاست که مکزیک خیلی بیشتر از این تصویر هاست. اتفاقا شاید یکی از بدفهمیده شده ترین کشورهای جهان باشه، چون پشت تصویری که رسانه های جهان ساختن، کشوری قرار داره که یکی از عمیق‌ترین فرهنگ‌های قاره امریکا رو تو خودش نگه داشته. کشوری که قبل از شکل‌گیری بسیاری از کشورهای مدرن جهان تمدن داشت، معماری داشت، نجوم داشت و امپراتوری‌هایی ساخته بود که هنوز هم بقایای اونها انسان رو شگفت زده میکنه. اما جهان امروز اغلب مکزیکو فقط از زاویه بحران میبینه و شاید دلیلش هم موقعیت عجیب این کشور باشه. همسایه مستقیم قدرتمندترین کشور جهان. زندگی کنار آمریکا برای مکزیک هم فرصت ساخته، هم زخم خورده. از یک طرف اقتصاد مکزیک به شدت به امریکا گره خورده. میلیون ها نفر میان دو کشور رفت آمد میکنن و بخش بزرگی از تجارت امریکای شمالی از همین مرز عبور میکنه. اما از طرف دیگه همین همسایگی باعث شده مکزیک سالها زیر سایه تصویر امریکا پنهون بمونه. برای بسیاری از مردم جهان، مکزیک فقط پشت دیوار امریکا تعریف شده، در حالی که مکزیک خودش یک جهان کامله، کشوری پر از رنگ، موسیقی، درد، زندگی، مذهب، شور، فقر، ثروت، آشوب و انرژی. و شاید مهمترین ویژگی مردم مکزیک همین باشه: شدت زندگی. در خیلی از کشورها زندگی آروم و کنترل شده جریان داره، اما در مکزیک احساسات شدیدتر، موسیقی بلندتر، رنگها زنده تره و غمها هم عمیقتره و شادی هم واقعی تر به نظر میرسه. شاید چون مردم این کشور قرنها میونه سختی و امید زندگی کردن. استعمار اسپانیا، انقلاب‌ها، فقر، فساد، جنگ کارتل‌ها و بحران‌های اقتصادی بارها مکزیکو زخمی کرد. اما عجیب اینجاست که این کشور هیچ وقت حس زنده بودنش رو از دست نداد. حتی در فقیرترین محله ها هنوز موسیقی شنیده میشه، هنوز خیابون ها پر از غذا و آدم ها پر از زندگی هن. و شاید همین مکزیکو متفاوت کرده. این کشور با وجود تمام بحرانهاش هنوز خاموش نشده. اما مکزیک فقط سرزمین شور و موسیقی نیست. پشت این انرژی نوعی اندوه تاریخی هم وجود داره. اندوه کشوری که بارها منابعش غارت شد، بخش بزرگی از خاکش رو از دست داد و سالها میون فساد و خشونت گرفتار موند. اما مردم مکزیک یاد گرفتن با درد زندگی کنند. شاید برای همین مرگ هم در فرهنگ مکزیک معنای متفاوتی داره. در خیلی از کشورها مرگ چیزی تاریک و ترسناکه، اما در مکزیک حتی برای مرگ هم جشن گرفته میشه، چون مردم این کشور اونقدر مرگ رو از نزدیک دیدن که یاد گرفتن از اون فرار نکنن. و شاید همین روح واقعی مکزیک باشه: کشوری که میون مرگ و زندگی همیشه زندگی رو انتخاب کرده، حتی اگه زخمی باشه، حتی اگه خسته باشه و حتی اگه جهان فقط تاریک ترین بخشهاش رو دیده باشه. مکزیک کشوریه که زیر لایه های خشونت و بحران هنوز یکی از زنده ترین روحهای جهان رو در خودش نگه داشته.
در مورد جغرافیا و موقعیت استراتژیک مکزیک، سرزمینیه که میون دو جهان گیر افتاده. اگه بخوای فقط با نگاه کردن به نقشه دلیل اهمیت مکزیک رو بفهمی، کافیه به یه چیز دقت کنی: به موقعیتش. مکزیک دقیقاً در نقطه‌ای قرار گرفته که امریکای شمالی رو به امریکای لاتین وصل میکنه. یعنی هم بخشی از جهان ثروتمند شمال محسوب میشه و هم بخشی از جهان پرآشوب و احساسی جنوب. و شاید همین سرنوشت این کشور رو برای همیشه پیچیده کرده. از شمال مرز عظیم با آمریکا داره که یکی از مهمترین و بحث برانگیزترین مرزهای جهانه. مرزی که فقط خط جغرافیایی نیست، مرز میان دو جهان متفاوته. یک طرف یکی از ثروتمندترین اقتصادهای دنیا، طرف دیگه کشوری که میلیون‌ها نفر توی اون هنوز برای زندگی بهتر تلاش میکنن. و همین مرز سالها تبدیل شد به نماد مهاجرت، رویا، قاچاق، فرار، امید و ناامیدی. هر سال هزاران نفر تلاش میکنن از امریکای لاتین خودشون رو به خاک امریکا برسونن و مکزیک تقریبا همیشه مسیر عبور اونها بوده. برای بعضیا مکزیک آخرین ایستگاه قبل از رویاست و برای بعضی دیگه جاییه که رویا در اون فرو میریزه. اما جغرافیای مکزیک فقط به مرز امریکا محدود نمیشه. این کشور یکی از متنوع‌ترین طبیعت‌های جهان رو داره: بیابون‌های خشک شمال، جنگل‌های استوایی جنوب، کوهستان‌های عظیم، آتشفشان‌ها، سواحل طولانی و اقیانوس و دریای کارائیب. شهرهایی که بعضی از اونا روی ارتفاعات ساخته شدن هم از ویژگی‌های خاص مکزیکه. و شاید همین نوع تنوع طبیعی باعث شده مکزیک شبیه چند کشور مختلف در یک سرزمین باشه. در شمال هوا خشک‌تر و فرهنگ به امریکا نزدیکتر میشه، اما هرچه به جنوب میری مکزیکیا سنتی تر، گرمتر و بومیتر میشن. حتی چهره مردم، غذاها، موسیقی و سبک زندگی هم تغییر میکنه و همین مکزیک رو پیچیده تر کرده. چون این کشور فقط یک هویت واحد نداره، ترکیبی از چند مکزیک متفاوته. اما شاید مهمترین بخش جغرافیای مکزیک همون چیزی باشه که هم فرصت ساخت و هم بحران: نزدیکی به امریکا. خیلی از کشورها آرزو دارن کنار بزرگترین اقتصاد جهان باشن، اما این نزدیکی برای مکزیک همیشه ساده نبوده. از یه طرف اقتصاد کشور رو به شدت به بازار آمریکا وابسته کرده، از طرف دیگه کارخونجات، تجارت و حتی بخشی از زندگی روزمره مردم با اقتصاد آمریکا گره خورده و موتور متحرک نزدیکی بوده به اونا. اما از طرف دیگه همین وابستگی باعث شده که مکزیک همیشه زیر سایه همسایه شمالیش باقی بمونه. حتی بخشی از بحران مواد مخدر هم به همین موقعیت جغرافیایی برمیگرده، چون مکزیک تبدیل شد به مسیر اصلی انتقال مواد مخدر به آمریکا و همین کارتل ها رو به یکی از قدرتمندترین نیروهای غیر رسمی کشور تبدیل کرده. یعنی جغرافیا فقط طبیعت مکزیک رو نساخته، سیاست، اقتصاد و حتی خشونت کشور را هم شکل داده. اما با وجود تمام این بحران‌ها، موقعیت جغرافیایی مکزیک هنوز یکی از بزرگترین سرمایه‌هاشه. کشوری که هم به اقیانوس آرام دسترسی داره، هم به خلیج مکزیک و هم به دریای کارایی و هم به بازار بزرگ آمریکا بسیار نزدیکه و هم به امریکای لاتین. همین باعث شده مکزیک یکی از مهمترین گره‌های تجاری قاره امریکا باشه. عجیبترین بخش ماجرا اینه که طبیعت مکزیک درست مثل روح مردمشه: شدید، متنوع، غیر قابل پیش بینی و زنده. آتشفشان هایی که هنوز فعالن، زلزله هایی که ناگهان شهرها رو میلرزونن، طوفان هایی که سواحل رو درگیر میکنن و مردمی که یاد گرفتن کنار این بی‌ثباتی ها زندگی کنن. شاید برای همین توی مکزیک
زندگی همیشه واقعی تر به نظر میرسه، چون طبیعت این کشور هر روز به مردم یادآوری میکنه که هیچ چیز کاملا تحت کنترل انسان نیست. سرزمینی که روی ویرانه های یک امپراتوری ساخته شد، خیلی قبلتر از که اروپایی ها بدونن قاره‌ای در اون سوی اقیانوس وجود داره، در سرزمینی که امروز مکزیک نامیده میشه تمدن‌هایی زندگی میکردن که برای زمان خودشون حیرت انگیز بودن. مردمانی که شهر میساختن، هرم میساختن، تقویم داشتن و ستاره ها رو با دقتی میشناختن که حتی امروز هم بعضی پژوهشگرا رو شگفت زده میکنن. تمدن مایاها، آزتکها و اقوام بومی دیگر فقط گروه‌هایی ابتدایی نبودند. اونها جهانبینی، مذهب، معماری و ساختار سیاسی پیچیده داشتند. و شاید مهمترین نکته همین باشه که مکزیک قبل از استعمار هم یک جهان کامل بود. اما بعد کشتی‌های اسپانیایی از راه رسیدند و همه چیز تغییر کرد. ورود اسپانیا به قاره امریکا فقط یک فتح نظامی نبود، شروع فروپاشی یک تمدن. وقتی فاتحان اسپانیایی وارد سرزمین آزتک‌ها شدند، با شهری روبرو شدند که برای زمان خودش عظیم و پیشرفته بود، شهری که بعدها روی ویرانه‌هاش مکزیکو سیتی ساخته شد. اما فاصله فناوری، بیماری هایی که از اروپا آوردن و اختلاف‌های داخلی میون قبایل باعث شد امپراتوری آزتک سقوط کنه و بعد قرنها استعمار و برای قرنها استعمار آغاز شد. طلا، نقره و منابع طبیعی مکزیک آروم آروم به اروپا منتقل شد. مردم بومی سرکوب شدند، فرهنگ اسپانیایی گسترش پیدا کرد و کلیسای کاتولیک تبدیل شد به یکی از مهمترین قدرت‌های کشور. اما استعمار فقط خاک مکزیک رو تغییر نداد، هویت مردم رو هم دگرگون کرد. نسل جدیدی شکل گرفت، مردمی که نه کاملا بومی بودن و نه کاملا اروپایی، و شاید همین یکی از مهمترین بخش‌های روح مکزیک مدرن باشه. کشوری که از ترکیب چند جهان ساخته شده، اما بعد از قرنها سلطه اسپانیا آروم آروم خشم مردم رو برانگیخت. در قرن 19 موج انقلاب‌ها در آمریکای لاتین شروع شد و مکزیک هم وارد جنگ استقلال شد. جنگ خونین طولانی و پر از آشوب و سرانجام مکزیک از اسپانیا جدا شد. اما استقلال آرامش نیاورد. اتفاقا شاید تاریخ واقعی بحران‌های مکزیک تازه از همانجا شروع شد. کودتاها، جنگ‌های داخلی، فساد، درگیری میان ارتش و سیاستمداران و کشوری که هنوز نمیدونست دقیقاً چه هویتی داره. و بعد یکی از دردناکترین اتفاقهای تاریخ مکزیک رخ داد: جنگ با آمریکا. مکزیک بخش عظیمی از خاکش را از دست داد. سرزمین هایی که امروز شامل ایالت هایی مثل تگزاس، کالیفرنیا، نوادا هستند، زمانی بخشی از مکزیک بودند و شاید هنوز هم یکی از زخم‌های عمیق حافظه تاریخی کشور باشند. چون مردم مکزیک فقط سرزمین از دست ندادن، احساس کردن بخشی از قدرت و غرورشون از اونا گرفته شد. اما بحران ها تموم نشد. در اوایل قرن 20 انقلاب بزرگ مکزیک آغاز شد و یکی از مهمترین انقلاب های تاریخ امریکای لاتین رو رقم زد. دهقانها، فقرا و مردم خسته از نابرابری علیه حکومت شورش کردند. نامهایی به میون اومد که تبدیل شدن به نماد مبارزه و انقلاب، که معروفترین اونها امیلیانو زاپاتا بود و کشور دوباره وارد دوره‌ای از خشونت و آشوب شد. اما همین انقلاب
چهره مدرن مکزیک رو ساخت. اصلاحات ارضی، تغییرات سیاسی و شکلگیری حکومت آروم آروم کشور رو وارد دوران تازه‌ای کرد. با این حال مکزیک هیچ وقت کاملا آروم نشد. فساد، نابرابری، نفوذ کارتل‌ها و بحران‌های اقتصادی همچنان بخشی از واقعیت کشور باقی موندن و شاید مکزیک رو بتونیم این گونه خلاصه کنیم: کشوری که بارها شکست، بارها غارت شد، بارها وارد آشوب شد، اما هیچ وقت کامل فرو نریخت. و شاید همین مهمترین ویژگی مردم مکزیک باشه. این کشور روی ویرانه های تمدن ها ساخته شد، اما هنوز زنده است. نام مکزیک و داستان پرچمش، اگه بخوایم بگیم مکزیک کشوری که عقابش روی تاریخ ایستاده، به هیچ عنوان اغراق نکردیم. بعضی پرچم ها فقط یک نماد سیاسی هستند، چند رنگ، چند خط و نشانی که روی ساختمون های دولتی نصب میشن. اما پرچم مکزیک بیشتر شبیه یک افسانه زنده است. پرچمی که اگه داستانش رو بفهمی، بخشی از روح واقعی کشور رو هم میفهمی. نام مکزیک ریشه در زبان اقوام بومی داره، مخصوصا تمدن آزتک ها که خودشون رو مشیکا مینامیدن. مردمی که قرنها قبل از ورود اسپانیایی ها یکی از قدرتمندترین تمدن‌های قاره امریکا رو ساخته بودند و همین نکته خیلی مهمه. حتی اسم کشور مدرن مکزیک هنوز ریشه در جهان پیشا استعماری داره. یعنی با وجود قرنها سلطه اسپانیا، بخشی از هویت بومی کشور هیچ وقت کامل از بین نرفت. اما مهمتر از نام، افسانه‌ایه که پشت پرچم مکزیک قرار داره. طبق روایت‌های باستانی، آزتک‌ها سالها در جستجوی سرزمینی بودند که خدایان به آنها وعده داده بودند و نشانه‌های پیدا شدن اون سرزمین تصویر خیلی خاصی بود: عقابی که روی کاکتوس نشسته و ماری رو در دهانش گرفته. وقتی این تصویر رو دیدن، همونجا شهر خودشون رو ساختن. شهری که بعدها تبدیل شد به پایتخت امپراتوری آزتک و امروز درست همان تصویر وسط پرچم مکزیک دیده میشه: عقاب، مار و کاکتوس. یعنی پرچم مکزیک فقط نماد حکومت امروزی نیست، پل میان مکزیک مدرن و تمدن باستانی اونه. و شاید همین پرچم باعث شده کشور بسیار متفاوت باشه، چون بسیاری از کشورهای قاره امریکا بعد از استعمار تقریبا کامل به هویت اروپایی رفتن، اما مکزیک هنوز بخش بزرگی از ریشه بومی خودش رو حفظ کرده. حتی رنگ‌های پرچم هم معنا داره: سبز، سفید و قرمز. در گذشته هر کدوم از این رنگ‌ها مفهوم سیاسی و تاریخی مشخصی داشت: استقلال، مذهب و اتحاد. اما امروز بیشتر تبدیل شده به نماد هویت ملی. و شاید نکته مهم همین باشه: پرچم مکزیک فقط درباره سیاست نیست، درباره حافظه تاریخیه، چون مردم این کشور گذشته رو فراموش نکردن. نه امپراتوری آزتک ها رو، نه استعمار اسپانیا رو، نه انقلاب ها رو، نه جنگ هایی که کشور رو تغییر داد. حتی در خیابون‌های مکزیکو سیتی هم گذشته هنوز زنده است. در بعضی نقاط شهر بقایای معابد آزتک درست کنار کلیساهای اسپانیایی قرار گرفته. یعنی دو جهان مختلف هنوز هم کنار یکدیگر دیده میشن. و شاید همین مهمترین معنای واقعی پرچم مکزیک باشه: یادآوری این که هویت یک کشور خیلی عمیق‌تر از تصویریه که جهان اون رو میبینه. نوع حکومت و ساختار قدرت توی مکزیک
میتونیم بگیم مکزیک کشوریه که سیاست توی اون همیشه آروم نیست. اگه کسی فقط ظاهر امروزی مکزیک رو ببینه شاید فکر کنه با یک دموکراسی عادی طرفه. انتخاباتی برگزار میشه، رئیس جمهور عوض میشه، حزب‌ها رقابت میکنن و کشور ظاهرا ساختار سیاسی مشخصی داره. اما سیاست توی مکزیک خیلی پیچیده تر از چیزیه که روی کاغذ دیده میشه. چون قدرت در این کشور فقط داخل ساختمان‌های دولتی زندگی نمی‌کنه. بخشی از اون در خیابونه، بخشی در ثروته و بخشی در رسانه‌ها و بخش مهمیش در سایه. مکزیک امروز یک جمهوری فدراله، یعنی کشور از ایالت‌های مختلف تشکیل شده و هر ایالت بخشی از قدرت و مدیریت رو خودش رو داره. رئیس جمهور مهمترین چهره سیاسی کشوره و قدرت اجرایی گسترده‌ای داره. اما نکته مهم اینجاست که ساختار سیاسی مکزیک سالها زیر سایه یک حزب قدرتمند قرار داشت. حزبی که دهه‌ها تقریبا بدون رقیب واقعی حکومت کرد. انتخابات برگزار شد، رئیس جمهورها تغییر کردند، اما قدرت همچنان در همون ساختار قدیمی باقی موند. بعضی تحلیلگران حتی مکزیک اون دوران رو دارای دموکراسی کنترل شده توصیف میکردن. کشوری که ظاهرا انتخاباتی داشت اما پشت پرده شبکه‌های قدرت مسیر اصلی رو تعیین میکردن و شاید همین یکی از دلایلی باشه که فساد در مکزیک انقدر ریشه دار شد. وقتی قدرت برای مدت طولانی در یک ساختار محدود باقی بمونه، آروم آروم سیاست، اقتصاد و منافع شخصی در هم گره میخوره و این دقیقا اتفاقی بود که در بخشهایی از تاریخ مدرن مکزیک رخ داد. اما در دهه‌های اخیر فضای سیاسی کشور آروم آروم تغییر کرد. حزب‌های جدید قدرت گرفتند، رقابت سیاسی واقعی تر شد و جامعه مدنی قوی تر شد. مردم مکزیک مخصوصا نسل جوان دیگه فقط سکوت نمی‌کنن، اعتراض می‌کنن، مطالبه دارن و درباره فساد و خشونت حرف میزنن. اما مشکل اینجاست که سیاست در مکزیک فقط با دولت تعریف نمیشه. کارتل های مواد مخدر در بعضی مناطق آنقدر قدرت پیدا کردن که عملاً بخشی از نظم واقعی کشور رو در دست گرفتن و همین یکی از ترسناکترین پیچیدگی های مکزیکه. در بعضی شهرها مردم فقط از سیاستمدارا حساب نمیبرن، از کارتل ها بیشتر حساب میبرن. یعنی گاهی قدرت رسمی و قدرت غیر رسمی همزمان کنار هم وجود دارن و این مرز میون حکومت و آشوب رو مبهم میکنه. البته مکزیک فقط کشوری گرفتار خشونت نیست، اتفاقا یکی از عجیبترین ویژگی‌هایش اون اینه که با وجود همه بحرانها سیستم سیاسی کشور کاملا فرو نپاشیده. انتخابات هنوز برگزار میشه، رسانه ها فعالن و جامعه هنوز زنده است. شاید چون مردم مکزیک به بی‌ثباتی عادت کردن. اونا قرنها انقلاب و فساد و کودتا و بحران اقتصادی و خشونت رو تجربه کردن و یاد گرفتن حتی وسط آشوب زندگی عادی رو ادامه بدن. اما ساختار قدرت در مکزیک هنوز با چالش بزرگی روبروه که مهمترین چالش اعتماده. خیلی از مردم هنوز به سیاستمداران کاملا اعتماد ندارن، چون سالها وعده های بزرگ شنیدن اما فساد و نابرابری همچنان باقی موند. و شاید مهمترین نبرد واقعی مکزیک امروز همین باشه، نبرد میون کشوری که میخواد مدرن، شفاف و باثبات بشه و ساختارهایی که سالها از آشفتگی سود بردن. با این حال مکزیک آروم آروم در حال تغییره. نسل جدید وارد سیاست شده، رسانه های مستقل قوی تری به وجود اومدن و مردم بیشتر از گذشته درباره آینده کشور حرف میزنن.
شاید نه با سرعتی که همه انتظار دارند، اما تغییر آروم آروم در حال اتفاق افتادنه و شاید سیاست مکزیک رو فقط با قانون و انتخابات نمیشه فهمید، چون سیاست تو این کشور بیشتر از این که شبیه آینده ای از خود جامعه باشه، شبیه چیزیه که توسط بسیاری عوامل مخفی کنترل میشه. در هر صورت مردم مکزیک باز هم پر از انرژی و پر از تضاد، پر از زخم، ولی زنده سیاست خودشون رو دنبال میکنن. در مورد مردم مکزیک و شخصیت اجتماعیشون اگه بخوایم بگیم، مکزیک جامعه ایه که حتی غم رو هم با موسیقی زندگی میکنه. اگه بخوای مکزیک رو فقط از روی اخبار بشناسی، احتمالا هیچ وقت مردم واقعی این کشور رو درک نمیکنی، چون پشت تصویر خشونت، کارتل و بحران جامعه زندگی میکنه که شاید یکی از احساسی ترین و زنده ترین ملت های جهان باشه. مردم مکزیک معمولا خیلی سریع احساساتشون رو پنهان نمی کنن. اگر خوشحال باشن شادی و کامل نشون میدن، اگر غمگین باشن غم رو زندگی میکنن، اگر عصبانی بشن سکوت سرد ندارن، احساساتشون رو بیرون میریزن. و شاید همین اولین چیزی باشه که خیلی از خارجی ها در برخورد با مکزیکی ها حس میکنن: شدت انسانی. در خیلی از کشورهای مدرن آدم ها آروم آروم فردی تر شدن، زندگی خصوصی تر شد و فاصله میونه انسان ها بیشتر شد. اما در مکزیک هنوز خانواده و روابط انسانی بخش اصلی زندگیه. خیلی از خانواده ها نزدیک هم زندگی میکنن، جمع های خانوادگی بزرگن و حتی غذا خوردن بیشتر شبیه یک مراسم اجتماعی تا رفع گرسنگی. شاید چون مردم این کشور قرنها یاد گرفتن تنها راه دوام آوردن کنار هم بودنه. اما جامعه مکزیک فقط گرم و صمیمی نیست، نوعی غرور تاریخی هم در مردم دیده میشه. غرور کشوری که با وجود استعمار، فقر و فشار خارجی هنوز فرهنگ خودش رو حفظ کرده. در بعضی شهرها مردم یاد گرفتن همیشه کمی محتاط باشن. بعضی خانواده ها شبها زودتر به خونه برمیگردن. بعضی مناطق هنوز ترس پنهانی توی خودشون دارن و شاید دردناکترین بخش ماجرا این باشه که مردم مکزیک به بخشی از این ناامیدی عادت کردن. اما عجیب اینجاست که حتی این ترس هم نتونسته روح زندگی رو از جامعه بگیره. در خیابونای مکزیک هنوز موسیقی شنیده میشه، بازارها هم شلوغ میشن، جشنها هم هنوز پر انرژی برگزار میشه. اما انگار مردم این کشور از قبل تصمیم گرفتن اجازه ندن تاریکی زندگیشون رو در بر بگیره و کاملا اونها رو از پا در بیاره. و برای همین مرگ توی فرهنگ مکزیک جایگاه عجیبی داره. در بسیاری از کشورها مردم از مرگ فرار میکنن، اما در مکزیک مرگ بخشی از زندگیه. جشن روز مردگان یکی از معروفترین سنت های این کشوره. دقیقا همین نگاه رو نشون میده که مردم برای مرده هاشون ارزش قائلن. اونا گل میارن برای مرده ها، موسیقی پخش میکنن، غذا میذارن و خاطراتشون رو زنده نگه میدارن. چون در فرهنگ مکزیک فراموش شدن ترسناکتر از مرگه. و شاید همین نگاه جامعه مکزیک رو به صورت جامعه انسانی تر در آورده. اما نسل جوان مکزیک تصور متفاوتی داره. اونا همزمان میان سنت و جهان مدرن زندگی میکنن. از یه طرف هنوز خانواده و فرهنگ قدیمی مهمه، از طرف دیگه شبکه‌های اجتماعی، موسیقی جهانی و فرهنگ مدرن نسل جدید رو تغییر داده.
و همین جامعه رو وارد تضادی جالب کرده. مکزیک امروز هم بسیار سنتی و مکزیک امروز بسیار مدرنه. جمع این دو مکزیک واقعی رو به وجود آورده که میشه تضاد رو خیلی آسون حتی در توی خیابون ها مشاهده. شاید مهمترین ویژگی مردم مکزیک امید باشه، نه امید ساده لوحانه، بلکه امیدی که بعد از سالها بحران هنوز زنده مونده. شاید چون این کشور انقدر سختی دیده که مردمش یاد گرفتن چگونه زنده بمونن و همین دلیل مکزیکو با همه زخمهاش هنوز یکی از زنده ترین کشورهای دنیا نشون میده. دین، فرهنگ و سنت. مکزیک جاییه که مرگ هم بخشی از جشن زندگیه. این رو بارها گفتیم در این پادکست، به خاطر اینکه یکی از ویژگی های منحصر به فرد مکزیکی ها. اگه بخوای فقط با یه چیز روح واقعی مکزیکو توضیح بدی، احتمالا اون چیز فرهنگه. چون در مکزیک فرهنگ فقط بخشی از زندگی نیست، خود زندگیه. توی خیابون‌ها موسیقی شنیده میشه، روی دیوارها رنگ دیده میشه، توی جشن‌ها تاریخ زنده است و حتی غم شکلی فرهنگی پیدا کرده توی این کشور. تمدن‌های بومی، استعمار اسپانیا، مذهب کاتولیک و سنت‌های محلی آروم آروم در هم ترکیب شدن و چیزی رو ساختن که امروز به نام هویت مکزیکی شناخته میشه و شاید به همین دلیل فرهنگ این کشور اینقدر زنده و متفاوته. از نظر دینی بخش بزرگی از مردم مکزیک مسیحی کاتولیک هستند، اما کاتولیک بودن در مکزیک دقیقا شبیه اروپا نیست، چون باورهای بومی قدیمی هنوز زیر پوست جامعه زنده است. یعنی در خیلی از مراسم و سنت ها میتونین ترکیب عجیبی از مسیحیت و فرهنگ های باستانی رو ببینید. شاید معروفترین مثالش جشن روز مردگان باشه، جشنی که جهان امروز اون رو با جمجمه های رنگی، شمعها، گلهای نارنجی و خیابونهای پرنور میشناسه. اما پشت این تصاویر زیبا یک نگاه عمیق فرهنگی پنهان شده، اینکه مرده ها واقعا فراموش نمیشن. در این روز خانواده ها برای عزیزان از دست رفتهشون غذا میارن، عکس میذارن، شمع روشن میکنن و آرامگاه ها رو تزیین میکنن. مرگ در فرهنگ مکزیک فقط پایان نیست، ادامه حضوره و شاید همین نگاه باعث شده مردم کشور رابطه متفاوتی با زندگی داشته باشند. موسیقی یکی از چیزهایی که هر جای مکزیک باشید صدای اون به گوش شما میرسه، توی میدونها، خیابونها، جشنهای خانوادگی، حتی کافه‌های کوچیک. سبک‌های موسیقی محلی هنوز بخشی از زندگی روزمرن و مردم ارتباط عاطفی عجیبی با اونا دارن و شاید به همین دلیل احساسی بودن توی جامعه مکزیک یک روند عادیه. اما سنت های خانوادگی هم نقش بزرگی توی جامعه مکزیک داره. در خیلی از خانواده ها احترام به والدین و بزرگترها هنوز خیلی جدی گرفته میشه. غذا خوردن خانوادگی بسیار مهمه و مراسم مذهبی و جشن ها مردم رو کنار هم نگه داشته. حتی در شهرهای مدرن هنوز رد زندگی سنتی دیده میشه و شاید همین مکزیکو متفاوت کرده، کشوری که مدرن شد اما کامل از گذشته خودش جدا نشد. از نظر قومی هم مکزیک یکی از پیچیده ترین جوامع قاره امریکا رو داره.
بخش بزرگی از مردم ترکیبی از ریشه های بومی اروپایی هستند، اما هنوز اقوام بومی زیادی در کشور زندگی میکنن که زبان، لباس و سنت های خودشون رو حفظ کردن. مکزیک فقط یک فرهنگ نداره، مجموعی از جهانهای مختلفه که کنار هم جمع شدن. اما شاید مهمترین ویژگی فرهنگ مکزیک مقاومت باشه. این کشور قرنها استعمار، فقر، جنگ و بحران رو تجربه کرد، اما فرهنگش از بین نرفت. در مورد زبان، موسیقی و هنر توی مکزیک میتونیم بگیم کشوریه که احساساتش رو با صدا و رنگ تعریف کرده. در بعضی کشورها هنر فقط بخشی از فرهنگه، اما در مکزیک هنر بیشتر شبیه زبون دوم مردمه. کشوری که احساساتش رو فقط با حرف زدن بیان نمیکنه، با موسیقی، رنگ، دیوار نویسی، نقاشی های دیواری، فیلم، نقاشی های روی بوم، شعر و مهمتر از همه رقص زندگی میکنه. اولین چیزی که معمولا درباره مکزیک به ذهن جهانیان میرسه زبان اسپانیاییه، اما واقعیت پیچیده تر از اینه. بله، بیشتر مردم کشور اسپانیایی صحبت میکنن، زبانی که بعد از استعمار وارد مکزیک شد و آرام آرام تبدیل به زبان اصلی جامعه شد. اما زیر این زبان رسمی هنوز دهها زبان بومی زندن، زبانهایی که از تمدنهای قدیمی باقی موندن و هنوز در بعضی از مناطق جنوب کشور شنیده میشن. و همین نکته بسیار مهمیه که مکزیک فقط یک کشور اسپانیایی زبان نیست، کشوریه که حافظه بومیش هنوز کاملا خاموش نشده. حتی نوع صحبت کردن مردم مکزیک هم شخصیت خاصی داره. زبان تو این کشور فقط ابزار ارتباط نیست، احساسات در اون جریان داره. شوخی، اغراق، صمیمیت، غم و شور زندگی همه داخل لحن مردم شنیده میشه که مختص به مردم مکزیکه. و شاید همین باعث شده موسیقی توی مکزیک هم انقدر مهم بشه. موسیقی توی این کشور فقط هنر نیست، بخشی از زندگی روزمره مردمه که در همه جای شهر جریان داره. حتی در مراسم عزاداری موسیقی بسیار پررنگ حضور داره. گروه های موسیقی محلی با لباس های سنتی هنوز تو میدون ها اجرا میکنن و ترانه هایی که بعضیاشون درباره عشقن، بعضی درباره مهاجرت، بعضی درباره مرگ و بعضی درباره غرور ملی. اما هنر مکزیک فقط موسیقی نیست. نقاشی ها و دیوارنگاری بخش مهمی از هویت فرهنگی این کشور رو تشکیل میده. بعد از انقلاب مکزیک هنرمندان بزرگی تلاش کردند هنر رو از گالری های لوکس بیرون بیارن و وارد خیابون ها بکنن. برای همین دیوارهای شهر تبدیل شد به بوم روایت تاریخ مردم. نقاشی های عظیم از انقلاب، فقر، کارگران، مردم بومی و مبارزه اجتماعی. و شاید همین هنر مکزیک رو متفاوت کرد، چون هنر در این کشور فقط زیبایی نیست، حافظه اجتماعیه. ادبیات و شعر مکزیک هم اغلب پر از احساسه، پر از مرگ، پر از عشق، پر از هویت و پر از شور زندگی، چون این کشور همیشه میان زیبایی و درد زندگی کرده. و شاید به همین دلیل هنر در مکزیک مصنوعی به نظر نمیرسه، چون از دل زندگی واقعی اومده، از خیابونها، از فقر، از عشق، از مهاجرت، از خاطرات و از تمدن عظیمی که زیر پوست اون جامعه هنوز وجود داره.
شهرهای مهم مکزیک و آب و هوای کلی کشور رو بخوایم بررسی کنیم، کشوریه که هر شهرش انگار یک جهان جداگونه است. بعضی کشورها هر چقدر هم بزرگ باشن باز حس میکنی روح واحدی دارن، اما مکزیک شبیه چند کشور مختلفه که یه جورایی کنار هم قرار گرفتن. هر منطقه آب و هوای خودشو داره و هر شهر شخصیت خودشو، و حتی هر خیابون ریتم متفاوتی از زندگی توش جریان داره. و شاید به همین دلیل شناخت مکزیک فقط با دیدن یه شهر ممکن نیست، چون این کشور مدام چهره عوض میکنه. در مرکز کشور مکزیکو سیتی قرار داره، پایتختی عظیم، شلوغ و نفسگیر که بیشتر شبیه یک جهان مستقل تا فضای یک شهر. یکی از بزرگترین شهرهای دنیا، شهری که روی بقایای تمدن آزتک ساخته شده و امروز همزمان مدرن، تاریخی، فقیر، ثروتمند، خسته، زنده و پر از تضادهاییه که به راحتی میتونید اون رو توی اون شهر احساس کنید. در بعضی خیابون‌های مکزیکو سیتی برج‌های مدرن و مراکز تجاری دیده میشه و فقط چند خیابون اون طرفتر محله‌ای که هنوز فقر و آشوب در اون نفس میکشه رو میتونیم ببینیم. و شاید این شهر بهترین تصویر از خود مکزیک باشه، ترکیبی از نمادهای شدید، ترکیبی از سیاست و اقتصاد و ترکیبی از فرهنگ و تمدن قدیمی. موزه ها، دانشگاه ها، هنر خیابونی، موسیقی، سینما و زندگی شبانه، همه اینها رو در مکزیکو سیتی میتوان دید که با شدت جریان دارن. شدت کلمه ایه که افراد ساکن مکزیکو سیتی بسیار استفاده میکنن و در توصیف خودشون همیشه از این کلمه اسم میبرن. اما مکزیک فقط پای تختش نیست. توی غرب کشور شهر گوادالاخارا قرار داره، شهری که خیلی اونو روح سنتی مکزیک میدونن. موسیقی محلی معروف کشور، لباسهای سنتی، بخشی از هویت فرهنگی مکزیکه که از همین منطقه ریشه گرفته و برخلاف پایتخت فضای اون کمی آرومتر و سنتی تره. در شمال شهرهای مرزی حال و هوای بسیار متفاوتی دارن. نزدیکی به امریکا همه چیز رو اونجا تغییر داده. اقتصاد، زبان، سبک لباس پوشیدن، حتی نوع زندگی رنگ و بوی آمریکایی داره. اما همین شهرها گاهی مرکز بحران مهاجرت و خشونت کارتل ها هم میشن، چون مرز هم فرصت آورده و هم آشوب. در جنوب کشور فضا دوباره تغییر میکنه. اونجا مکزیک بومی تره، گرم تره و سنتی تره. جنگل ها، روستاها و مردمی که هنوز فرهنگ های قدیمی و زنده نگه داشتن. و شاید جنوب مکزیک بیش از هر جای دیگه کشور حافظه تمدن های باستانی و توی خودش حفظ کرده و میتونیم اونو اونجا نفس بکشیم. شهرهایی که کنار دریای کارائیب ساخته شدن و جهان اونها رو با آب شفاف، شن سفید و شبهای پرنور میشناسه. گردشگری چهره متفاوتی از مکزیک به جهان نشون داده، چهره‌ای که با اون تصویر خشن رسانه ها فرق میکنه. اما حتی همین شهرهای توریستی هم گاهی فقط چند خیابان با فقر فاصله دارن و این تضاد تقریبا در تمام مکزیک دیده میشه. از نظر آب و هوا کشور فوق‌العاده متنوع. در شمال بیابانهای خشک و گرم داره. در ارتفاعات مرکزی هوا خنک‌تر میشه و در جنوب و سواحل رطوبت و گرمای استوایی جریان داره.
یعنی در یک کشور میتوان هم کوهستان سرد دید، هم جنگل بارانی، هم بیابان سوزان. و شاید همین طبیعت متنوع روی شخصیت شهرها هم اثر گذاشته و هر منطقه ریتم خودش رو داره. در بعضی شهرها زندگی آرومتر و سنتی تره و در بعضی دیگه همه چیز سریع، شلوغ و بیقرار به نظر میرسه. سبک زندگی روزمره جاییه که زندگی حتی وسط آشوب هم ادامه داره. اگه بخوای واقعا مکزیک رو بفهمی باید چند ساعت فقط تو خیابونهاش راه بری، نه در موزه ها، نه در کتاب های تاریخ، بلکه وسط زندگی واقعی مرد. چون روح مکزیک بیشتر از هر جای دیگه‌ای در زندگی روزمره پنهان شده. صبحها شهرها آروم آروم با صدای رفت آمد فروشنده های خیابونی و بوی غذا بیدار میشن و در خیلی از محله ها زندگی هنوز بیرون از خونه جریان داره. مردم جلوی مغازه ها میستن، با هم حرف میزنن، غذا میخورن و خیابون فقط محل عبور و مرور نیست، بخشی از زندگی اجتماعی مردمه. مکزیک کشوری پر از انرژی و شلوغیه. ترافیک، صدا، موسیقی، بازارها و جمعیت بخشی از ریتم روزانه، مخصوصا در شهرهای بزرگ. اونجا زندگی گاهی خسته کننده هم هست و سنگین میشه، چون توی شهرهای بزرگ مردم یه جورایی با آشوب کنار اومدن ولی اون حس رو نمیتونن از دست بدن که براشون زندگی گاهی اوقات خسته کننده و سنگین میشه. شاید چون کشور قرنها همینطور بوده. یکی از مهمترین بخش‌های زندگی روزمره در مکزیک غذاه. غذا فقط وعده روزانه نیست، بهانه‌ایه برای جمع شدن آدم‌ها. خیابان‌ها پر از فروشنده‌های غذاه. بعضی‌ها صبح زود کارشون رو شروع میکنن و تا نیمه شب شهر بوی غذا میده. و شاید همین غذاهای خیابانی یکی از واقعی ترین تصویرهای مکزیک باشه. کافه ها، موسیقی و خیابون های شلوغ چیزهایی که همیشه کنار همدیگه قرار دارن و هر گوشه ای برید یکی از این المان ها رو به راحتی میبینید. موسیقی تقریبا همیشه حضور داره، حتی توی محله های فقیر. انگار مردم کشور تصمیم گرفتن اجازه ندن سختی زندگی رو کامل براشون خاموش کنه. اما پشت این فضای زنده خستگی هم وجود داره. با وجود همه مشکلات جامعه هنوز حس فروپاشی کامل رو نداره، چون خانواده توی مکزیک نقش بسیار مهمی داره. خیلی از جوانها تا سالها کنار خانواده زندگی میکنن. مادرها معمولا مرکز اصلی خونه هستند و روابط خانوادگی هنوز بخش بزرگی از هویت اجتماعی مردمه. کشوری که هم سنتی، هم مدرن، هم خسته است، هم پر انرژی. شاید مهمترین ویژگی زندگیش همین باشه که ادامه دادن رو خوب یاد گرفتن. مردم این کشور حتی وقتی اقتصاد سخت میشه، حتی وقتی خشونت بالا میره، حتی وقتی سیاست ناامید کننده میشه، باز هم یه جورایی زندگی رو ادامه میدن و ترجیحشون به زنده بودن و زندگی کردنه. همین واقعی ترین تصویر مکزیکه. جامعه‌ایه که بارها زخمی شده اما هنوز بلده بخنده.
غذای معروف و فرهنگ خوراک مکزیک رو تبدیل کرده به کشوری که مزه هویت براش. در بعضی کشورها غذا فقط بخشی از زندگی روزمره است، اما توی مکزیک غذا بیشتر شبیه حافظه تاریخی مردم رو داره. هر طعم داستانی پشت خودش داره، هر ادویه بخشی از گذشته رو هم میکنه و هر غذا انگار ترکیبی از درد، فقر و جشن خانوادگیه. برای همین غذا توی مکزیک انقدر زنده و احساسی به نظر میرسه. وقتی جهان به غذای مکزیکی فکر میکنه معمولا چند تصویر معروف توی ذهنش شکل میگیره: نانهای ذرتی، سسهای تند، گوشت، لوبیا و غذاهای خیابانی. اما واقعیت خیلی گسترده تر از این تصویره. غذا توی مکزیک فقط خوراک نیست، بخشی از هویت ملی و مهمتر از اون بخشی از هویت خانوادگیه. عجیب ترین بخش ماجرا اینه که بسیاری از غذاهای معروف دنیا ریشه در همین کشور دارن و ریشه در آشپزخونه‌های خانگی مکزیک دارند. ذرت، فلفل، شکلات و بعضی از مهمترین مواد غذایی امروز جهان قرنها قبل در همین سرزمین استفاده می شده. یعنی مکزیک فقط مصرف کننده فرهنگ غذایی نبوده، یکی از سازندگان مهم فرهنگ غذا و خوراک در جهان بوده. اما چیزی که غذای مکزیکی رو خاص میکنه فقط مواد اولیه نیست، ترکیب جادویی طعم هاست. تندی، ترشی، دودی بودن، شیرینی و ادویه کنار هم قرار میگیرن و غذایی میسازن که هم ساده است و هم بسیار طعم شدیدی داره. در خیلی از غذاهای مکزیکی میتونید همان روح مردم کشور رو ببینید، پر انرژی، پیچیده و پر از احساس. شاید وقتی شاید واقعی ترین غذای مکزیک همون غذایی باشه که مردم ایستاده کنار خیابون میخورن. هم ساده است، هم ارزونه، هم سریعه و مهمتر از همه هم زنده است، یعنی جریان واقعی زندگی رو توی اون میشه حس کرد. غذا خوردن توی مکزیک فقط برای سیر شدن نیست، بهونه برای جمع شدن دور هم، مخصوصا جمع شدن خانواده برای خوردن غذا. دور هم جمع میشن، حرف میزنن و ساعتها کنار هم میمونن. حتی جشنها و مراسم مذهبی هم بدون غذا کامل نمیشه توی مکزیک و شاید همین دلیل عاطفی بودن غذا در فرهنگ این کشور باشه، چون غذا بخشی از روابط انسانیه. اما پشت این فرهنگ رنگارنگ تاریخ فقر هم وجود داره. خیلی از غذاهای معروف مکزیک از غذاهای ساده مردم فقیر بودن که شهرت جهانی پیدا کردن، که معروفترین اونها تاکوه و مردم مکزیک با انواع مختلف رسپی اونو درست میکنن. نوشیدنی هم بخشی از فرهنگ مکزیکه. بعضی نوشیدنی های سنتی هنوز توی جشن ها و جمع های خانوادگی حضور دارن و حس هویت ملی رو حفظ کردن. در محله‌های فقیر، در روزهای سخت، در بحرانهای اقتصادی و حتی کنار مرگ باز هم نوشیدنی وجود داره و غذا هم وجود داره. انگار مردم کشور با غذا به خودشون یادآوری میکنن که این بهانه‌ایه برای زنده بودن. اقتصاد، پول و طبقه اجتماعی از مکزیک کشوری ساخته که هم ثروت عظیم داره، هم فقری عمیق. اگه فقط به آمارهای اقتصادی نگاه کنیم
ممکنه مکزیک و کشوری نسبتا قدرتمند ببینی، اقتصادی بزرگ، صنعت فعال، تجارت گسترده با امریکا و یکی از مهمترین اقتصادهای قاره امریکا. اما اگه فقط چند ساعت در خیابونهای بعضی شهرهای کشور قدم بزنی، تصویر دیگه ای میبینی. محله های فقیر، خانه های فرسوده، کارگرهایی که ساعتهای طولانی کار میکنن و مردمی که هنوز برای یک زندگی عادی هر روز میجنگن. و شاید مهمترین تناقض مکزیک همین باشه، کشوری که هم ثروت بزرگ داره، هم نابرابری های بزرگتر. اقتصاد مکزیک سالهاست به امریکا گره خورده. کارخونه های عظیم، صادرات، مونتاژ صنعتی و تجارت مرزی بخش بزرگی از موتور اقتصادی کشور رو تشکیل دادن. خیلی از کالاهایی که در امریکا فروخته میشه توی کارخونه‌های مکزیک ساخته شده یا مونتاژ شده و همین نزدیکی به امریکا هم فرصت ساخته و هم وابستگی. گردشگری هم نقش بزرگی توی اقتصاد مکزیک داره. سواحل، شهرهای تاریخی، طبیعت و فرهنگ زنده مکزیک هر سال میلیون ها گردشگر جذب میکنه و برای خیلی از مناطق کشور همین گردشگری منبع اصلی درآمده. اما پشت این ظاهر اقتصادی شکاف طبقاتی بسیار شدیدی هم وجود داره. مردم مکزیک سالها با این واقعیت شکاف طبقاتی زندگی کردند و به اون عادت کردند. خیلی ها چند شغل دارن، بعضی خانواده ها همزمان چند نسل رو با یک درآمد محدود اداره میکنن و اقتصاد غیر رسمی بخش بزرگی از زندگی روزمره مردم رو تشکیل میده. فروشنده های خیابونی، کارهای روزمزد، مشاغل کوچک خانوادگی برای میلیون ها نفر تنها راه بقا و زنده موندنه. و شاید همین اقتصاد مکزیک رو انسانی تر و همزمان شکننده تر کرده. اما یکی از پیچیده ترین بخش های اقتصاد مکزیک حضور کارتل های مواد مخدره. کارتل ها فقط گروه های جنایتکار ساده نیستند. در بعضی مناطق اونها پول، نفوذ و قدرتی دارن که حتی روی اقتصاد محلی اثر میذاره و میتونه اقتصاد یک ایالت رو به ورطه نابودی یا به شکوفایی برسونه و همین مرز میان اقتصاد رسمی و غیر رسمی رو بسیار پیچیده کرده. البته مکزیک فقط کشور بحران نیست. طبقه متوسط کشور مخصوصا توی شهرهای بزرگ آروم آروم رشد کردن. نسل جدید بیشتر درس خونده و وارد فناوری شده و تلاش میکنه زندگی باثبات تری بسازه. اما هنوز هم ترس از سقوط اقتصادی توی جامعه وجود داره، چون مردم کشور بارها بحرانهای مالی دیدن و تجربه کردن و باعث شده به این موضوع با نگاه حساسی بنگرن. ارزش پول مکزیک بارها در طول تاریخ دچار نوسان شده و همین باعث شده مردم کشور بیشتر به بقا فکر کنن تا ثبات. اما شاید مهمترین نکته درباره اقتصاد مکزیک این باشه که با وجود همه مشکلات کشور هنوز ایستاده. کارخونه ها هنوز کار میکنن، خیابون ها هنوز زندن و مردم هنوز یه جورایی راهی برای ادامه دادن پیدا میکنن. شاید اقتصاد مکزیک رو فقط با نمودار و عدد نتونیم نشون بدیم، چون اقتصاد این کشور بیشتر شبیه مبارزه روزانه مردمیه که میان امید، سختی،
هنوز زندگی رو رها نکردن و زنده بودن رو هر روز دارن جشن میگیرن. منابع طبیعی توی مکزیک جوریه که این کشور روی ثروت خوابیده، اما همیشه ثروتمند زندگی نکرده. مکزیک از اون کشورهاییه که طبیعت تقریبا همه چیز بهش داده: نفت، معادن، زمین حاصلخیز، دریا، جنگل و موقعیت جغرافیایی که میتونه اونو به یکی از ثروتمندترین کشورهای جهان تبدیل کنه. اما تاریخ ثابت کرده داشتن منابع همیشه به معنای رفاه نیست و مکزیک یکی از واضح ترین مثال های این واقعیت. سالها پیش وقتی ذخایر عظیم نفت در کشور کشف شد، خیلیا تصور میکردن آینده مکزیک کاملا تغییر خواهد کرد. اما نفت تبدیل شد به یکی از ستونهای اصلی اقتصاد کشور، ولی مکزیک تبدیل نشد به یکی از قدرت‌های بزرگ اقتصادی جهان. دولت ها روی درآمد نفت حساب میکنن و بخشی از هویت اقتصادی مکزیکو آروم آروم به طلای سیاه گره زدن. اما مشکل این بود که وابستگی بیش از حد به منابع طبیعی اقتصاد رو بسیار شکننده کرده. وقتی قیمت نفت بالا میرفت، کشور نفس میکشید و وقتی سقوط میکرد، بحران دوباره شروع میشد. و شاید همین یکی از بزرگترین درس‌های اقتصادی مکزیک بود: منابع طبیعی میتونن هم نجات دهنده باشن و هم تله‌ای برای اقتصاد اون کشور. اما مکزیک فقط نفت نداره. این کشور یکی از مهمترین تولید کنندگان نقره در جهانه. معادن قدیمی قرنها بخشی از تاریخ اقتصادی این کشور بودند و حتی در دوران استعمار بخش بزرگی از ثروت که به اسپانیا منتقل میشد از همین سرزمین استخراج میشد. یعنی منابع مکزیک فقط اقتصاد امروز رو نساختن، بخشی از تاریخ استعمار جهان رو هم شکل دادن. مکزیک کشوری که با طبیعت غنی اما با طبیعت بسیار غنی ثروتی به دست آورده، اما مردم همیشه سهم برابری از اون ثروت نداشتن. و مهمترین نکته درباره منابع طبیعی مکزیک احتمالاً اینه که کشور هنوز نتونسته کاملا از اونها به نفع همه جامعه استفاده کنه. فساد و نابرابری و نفوذ شبکه‌های قدرت بارها باعث شده ثروت کشور عادلانه توزیع نشه و همین بخشی از خشم اجتماعی مردم رو به وجود آورده. نقش مکزیک در سیاست جهانی همسایه‌ایه که نمیتونه از آمریکا دور بشه. در نقشه سیاست جهانی بعضی کشورها با قدرت نظامی شناخته میشن، بعضی با ثروت، بعضی با ایدئولوژی، اما مکزیک بیشتر از هر چیز با موقعیتش تعریف میشه. همسایه مستقیم ایالات متحده امریکا بودن فقط یک مسئله جغرافیایی نیست، سرنوشتی سیاسی و عجیبه. و شاید هیچ کشوری در جهان به اندازه مکزیک اینقدر تحت تاثیر نزدیکی با یک ابرقدرت رو حس نکرده باشه. امریکا بزرگترین شریک تجاری مکزیک هم هست. میلیون ها نفر میان دو کشور زندگی، کار و رفت آمد میکنن و بخش بزرگی از اقتصاد، امنیت و حتی سیاست داخلی مکزیک یه جورایی به تصمیم های واشنگتن گره خورده. یعنی مکزیک هر چقدر هم بخواد مستقل عمل کنه،
نمیتونه آمریکا رو نادیده بگیره و شاید همین رابطه دو کشور رو بسیار پیچیده کرده، چون مکزیک هم به امریکا نیاز داره و هم از سایه اون خسته شده. اما نقش جهانی مکزیک فقط به امریکا محدود نمیشه. این کشور یکی از مهمترین قدرت‌های امریکای لاتین محسوب میشه و از نظر جمعیت، اقتصاد و نفوذ فرهنگی مکزیک وزنی داره که بسیاری از کشورهای منطقه ندارن و همین باعث شده توی سیاست امریکای لاتین صدای مهمی باشه. مسئله مهاجرت یکی از مسائل مهم اقتصادی مکزیکه. این مسئله مکزیکو وارد یکی از مهمترین بحث‌های سیاسی جهان کرده. سال‌هاست مرز مکزیک و آمریکا به یکی از حساس‌ترین نقاط سیاسی دنیا تبدیل شده. هزاران نفر در آمریکای شمالی تلاش میکنن از طریق مکزیک و از آمریکای لاتین خودشون رو به مکزیک برسونن که از اونجا بتونن وارد امریکا بشن و همین کشور رو وسط یک بحران مهاجرتی قرار داده که برای بعضی سیاستمدارای آمریکا مکزیکو به عنوان یک مشکل بزرگ مطرح کرده و برای خیلی از مهاجرها آخرین امید و شاید آخرین بارقه‌ای با امیدی باشه که بتونن خودشون رو به اون مرز برسونن و این از فشار سنگینیه که روی این کشور ایجاد شده، چون مکزیک باید هم با آمریکا مذاکره کنه، هم با موج مهاجرت مبارزه کنه و هم با بحرانهای خودش دست و پنجه نرم کنه. اما یکی از پیچیده ترین بخش ها نقش جهانی مکزیک در مسئله کارتل های مواد مخدره. کارتل ها فقط بحران داخلی نیستن، بخشی از سیاست بین الملل. قاچاق مواد مخدر، پول، اسلحه و شبکه های جنایی مکزیکو وارد بازی خطرناکی کرده که فقط محدود به مرزهای خودش نیست و همین باعث شده نام مکزیک سالها در اخبار جهان کنار خشونت و جنایت دیده بشه. اما این فقط بخشی از تصویر واقعی کشوره، چون همزمان مکزیک یکی از بزرگترین صادرکنندگان فرهنگ توی جهان هم هست. موسیقی، غذا، سینما، هنر و سبک زندگی مکزیکی آروم آروم وارد فرهنگ جهانی شده. یعنی مکزیک فقط کشوری درگیر بحران نیست، کشوری که که روی فرهنگ جهان هم تأثیر گذاشته و روزی امیدواره بتونه این رو به یک فرهنگ جهانی تبدیل کنه. اما با این همه مکزیک هنوز در جستجوی یک سوال مهمه: آیا میتونه روزی از سایه آمریکا خارج شه و به قدرت کاملا مستقل تبدیل بشه یا نه؟ و شاید پاسخ این سوال آینده سیاسی کشور رو تعیین کنه، چون مکزیک سالها میان دو تصویر گیر کرده: کشوری مستقل با هویت بزرگ تاریخی و همسایه‌ای که جهان به اون نگاه دیگری داره. جنگ ها، بحران ها و تاریک ترین دوره های تاریخ مکزیک، میتونیم اینجوری بگیم که مکزیک کشوریه که بارها زخمی شده اما سقوط نکرده. تاریخ مکزیک فقط تاریخ تمدن و فرهنگ نیست، بخش بزرگی از تاریخ اون تاریخ زخم هاست: جنگ ها، اشغال ها، انقلاب ها، فقر، فساد و خشونتی که نسل های مختلف
شکل‌های متفاوتش رو تجربه کرده. شاید به همین دلیل مردم مکزیک نگاه متفاوتی به زندگی دارن، چون این کشور بارها تا مرز فروپاشی رفته اما هر بار یه جورایی دوباره ایستاده. یکی از اولین زخم‌های بزرگ استعمار اسپانیا بود. وقتی فاتحان اروپایی وارد سرزمین آزتک‌ها شدند، فقط حکومت رو نابود نکردند، یک جهان رو از هم پاشوندن. و شاید هنوز هم بخشی از حافظه تاریخی مکزیک از همونجا زخمی شده. اما حتی بعد از استقلال هم آرامش واقعی به کشور نرسید. در قرن 19 مکزیک وارد جنگی شد که هنوز هم یکی از تلخترین بخش‌های تاریخ ملی اون کشور محسوب میشه. جنگ با آمریکا، جنگی که بخش عظیمی از خاک مکزیک رو از اون جدا کرد. سرزمین هایی که امروز مهمترین ایالت های امریکا هستند روزی جزو خاک مکزیک بودند و برای خیلی از مردم مکزیک این فقط یک شکست نظامی نبود، یک تحقیر ملی بود، احساسی که هنوز هم در بعضی از نگاه ها به امریکا دیده میشه. اما بحران های داخلی هم کم نبودن. کودتاها، درگیری های سیاسی و فساد کشور بارها باعث بی‌ثباتی توی این کشور شد و بعد انقلاب بزرگ مکزیک آغاز شد. انقلابی خونین که سالها طول کشید و صدها هزار نفر رو وارد خشونت و جنگ کرد. شاید عجیب ترین بخش ماجرا این باشه که حتی انقلاب هم نتونست ریشه های نابرابری و کامل از بین ببره و همین خشم اجتماعی رو برای نسل های بعد نگه داشت. اما تاریکترین فصل مدرن مکزیک احتمالاً جنگ کارتل هاست. جنگی که شاید رسما اسم جنگ نداشته باشه اما هزاران نفر توی این جنگ کشته میشن. کارتل های مواد مخدر آرام آرام انقدر قدرتمند شدن که بعضی مناطق کشور رو وارد چرخه دائمی خشونت کردن. آدمربایی، قتل، فساد و ترسی که آروم آروم وارد زندگی روزمره مردم شد، همه محصول کارتل هاییه که بخشی از جامعه رو به صورت رسمی و غیر رسمی و حتی بخشی از دولت رو به صورت غیر رسمی اداره میکنن. و شاید دردناکترین بخش ماجرا این باشه که این خشونت کم کم برای بخشی از جامعه در حال عادی شدنه و این باعث شده مکزیکی ها فقط قربانی این خشونت نباشن. بارها بحران اقتصادی کشورهای دیگر رو هم به خاطر وجود این خشونت به آشوب کشونده. معروفترین آدم های مکزیک چهرهایی که روح کشور رو به جهان نشون دادن هستن. یعنی کشورها با ارتششون شناخته میشن در خیلی جاها، یا با اقتصادشون و یا با آدم هایی که از دل اونها بیرون اومدن. مکزیک یکی از همین کشورهاست، چون خیلی از معروفترین چهرههاش فقط انسانهای موفق نبودن، بازتابی از روح واقعی کشور بودند. روحی پر از درد، مقاومت، احساس، هنر و زندگی. شاید یکی از معروفترین نامهای تاریخ مکزیک زنی باشه که تصویرش خیلی فراتر از مرزهای کشور رفت. فریدا کالو، نقاش مکزیکی، زنی که فقط یک هنرمند نبود، نماد رنج، هویت و مقاومت شد. نقاشی های اون پر از درد، در درد جسمی، تنهایی، عشق و هویت مکزیکی بود و شاید به همین دلیل جهان فقط آثارش رو ندید، روح زخمیش رو حس کرد و اونو باهاش زندگی کرد. حتی ظاهر اون
لباسهای سنتی که میپوشید، تأکیدش بر فرهنگ بومی، تبدیل شد به نوعی اعتراض فرهنگی. انگار میخواست به جهان یادآوری کنه که مکزیک فقط کشوری زیر سایه غرب نیست. اما مکزیک فقط هنرمند نساخت، انقلاب‌هاش هم قهرمان‌های خودشو داشته. کسانی امثال زاپاتا، رهبر انقلاب مکزیک، و پانچو ویلا، فرمانده انقلاب مکزیک، هنوز در حافظه مردم زنده. برای خیلی ها اونا فقط مبارز نبودن، نماد مقاومت مردم فقیر و فراموش شده بودن. حتی امروز هم تصویراشون روی دیوارها، پسترها و هنر خیابانی مردم دیده میشه. سینمای جهان هم بارها تحت تأثیر هنرمندای مکزیکی قرار گرفته. کارگردانها، بازیگران و فیلمسازانی که توانستند تصویر متفاوتی از کشورشون به دنیا ارائه بدن. تصویری انسانی، عمیق و واقعی از چیزی که و واقعی تر از چیزی که رسانه ها فقط با خشونت نمایش دادن از مکزیک. و شاید همین یکی از مهمترین نقش‌های هنرمندان مکزیک بوده. ورزش هم قهرمان‌های خودش رو ساخته. در کشوری که فوتبال بخشی از احساسات جمعیه، ستاره‌های ورزشی فقط ورزشکار نیستن، بخشی از غرور ملی هن. ولی بازیکنانی که در جهان می‌درخشند، خیلی از مردم حس می‌کنن که هویت کشورشون دیده شده، چون مکزیک سالها تلاش کرده فقط با بحران شناخته نشه. اما شاید عجیبترین ویژگی چهرههای مشهور مکزیک این باشه که بیشترشون یه جوری زخمی‌ان. توی آثارشون، توی حرفاشون یا توی زندگی شخصیشون نوعی اندوه دیده میشه. شاید چون خود کشور هم زخمیه و همین باعث شده هنر و شهرت توی مکزیک اغلب فقط درباره موفقیت نباشه، بلکه درباره بقا باشه. و اون روایت کشوریه که با همه بحرانها هنوز انسانهایی میسازه که جهان رو تحت تأثیر قرار. ورزش و فوتبال توی فرهنگ مکزیک جاییه که فوتبال فقط بازی نیست، بخشی از هویت مردمه. مکزیک در خیلی از ورزش ها و سرگرمی ها فعالیت داره، اما فوتبال توی مکزیک جور دیگه ای دیده میشه. فوتبال چیزیه که مردم رو کنار هم نگه میداره، به اونا هیجان میده و گاهی حتی برای چند ساعت دردهای واقعی زندگی رو باعث میشه فراموش کنه. فوتبال توی این کشور فقط مسابقه نیست، بخشی از زندگی مردمه، از محله های فقیر گرفته تا ورزشگاه های عظیم. همه جا میتونید رد فوتبال رو ببینید. بچه هایی که در خیابان بازی میکنن، کافه هایی که شب مسابقه ها پر میشن و خانواده هایی که با برد تیمشون واقعا خوشحال یا واقعا اندوهگین میشن و روزها تحت تاثیر آن شادی یا غم قرار میگیرن. شاید چون فوتبال برای خیلی از مردم مکزیک فقط ورزش نیست، نوعی فرار موقت از سختی های زندگیه. وقتی تیم ملی بازی میکنه، فضای کشور تغییر میکنه. خیابون ها خلوتتر میشه، تلویزیون ها روشن میشه و مردم حتی اگه اختلاف های زیادی داشته باشن، برای چند ساعت کنار هم قرار میگیرن. و شاید همین قدرت واقعی فوتبال توی مکزیک باشه، ساختن حس مشترک تعلق. اما رابطه مردم با فوتبال فقط احساسی نیست، غرور ملی هم توی اون حضور داره. مکزیک سالها تلاش کرده
توی فوتبال جهان فقط یک تیم معمولی نباشه و هر موفقیت بین المللی برای مردم معنای متفاوت داره، به خصوص از جنس فوتبالی. اما فوتبال تنها ورزش مهم مکزیک نیست. کشتی نمایشی هم بخش عجیب و قدیمی از فرهنگ عمومی این کشوره. نمایش‌هایی پر از ماسک، شخصیت‌های افسانه‌ای و مبارزه‌هایی که بیشتر شبیه تئاتر خیابونیه تا فقط مسابقه ورزشی. و شاید عجیب‌ترین بخش ماجرا همین باشه، حتی ورزش توی مکزیک هم رنگ فرهنگ و داستان داره، چون مردم این کشور تقریبا همه چیز رو تبدیل به روایت می‌کنن. بوکس هم جایگاه ویژه‌ای داره توی مکزیک. مردمی هستند که شبها تا بامداد در کنار رینگ بوکس به دیدن مسابقه میشینن و مسابقات بسیار زیادی در اون محل انجام میشه. ورزشگاه مکزیک هم پر از فریاده. برای لحظاتی مردم حس میکنن هنوز میتونن فقط خوشحال باشن و شاید همین دلیل اهمیت احساس ورزش توی این کشوره. اما ورزشگاه مکزیک فقط محل شادی نیستن. گاهی خشم، تعصب و تنش هم توی اونها دیده میشه، چون جامعه‌ای که این همه احساسات فشرده و متضاد داره طبیعیه که ورزش هم به شدت مشابه اون باشه. و شاید همین مهمترین نقش واقعی ورزش توی مکزیک باشه، یادآوری اینکه جامعه با وجود همه ضعف‌ها هنوز قلب تپنده خودش رو از دست نداده. آینده مکزیک از نگاه جهان. مکزیک کشوریه که هنوز بین زخم‌های گذشته و رویاهای آینده ایستاده. وقتی جهان درباره آینده مکزیک حرف میزنه معمولا دو تصویر کاملا متفاوت میبینه. یک تصویر کشوری رو نشون میده که میتونه به یکی از قدرت‌های بزرگ اقتصادی و فرهنگی قرن جدید تبدیل بشه و تصویر دیگه کشوری رو میبینیم که هنوز زیر فشار خشونت، فساد و نابرابری گرفتار مونده و شاید حقیقت جایی میان همین دو تصویر باشه، چون مکزیک کشوریه که هم ظرفیت عظیم برای رشد داره و هم زخم‌هایی که هنوز کاملا درمان نشده. از نظر اقتصادی موقعیت کشور فوق‌العاده مهمه. نزدیکی به امریکا، صنعت گسترده، جمعیت جوان و نقش مهم در تجارت جهانی میتونه مکزیکو در رده‌های بسیار بالا در اقتصاد آینده دنیا متصور بشه. خیلی از شرکت‌های جهانی آروم آروم تولیداتشون رو به مکزیک منتقل میکنن و همین فرصتی بزرگ برای رشد اقتصادی کشور ساخته. اگر مکزیک بتونه ثبات بیشتری ایجاد کنه احتمال داره در آینده به یکی از مهمترین قدرت‌های صنعتی جهان تبدیل بشه. اما مشکل اینجاست که اقتصاد فقط بخشی از آینده رو تعیین میکنه. چالش واقعی کشور درون جامعه است. فساد، خشونت و قدرت کارتل‌ها هنوز سایه سنگینی روی آینده کشور داره و شاید مهمترین سوال این باشه که آیا مکزیک میتونه روزی چرخه تاریخی خشونت رو بشکنه یا نه؟ چون نسل‌های مختلف سالها با ناامنی و بی‌اعتمادی زندگی کردن و ساختن یک جامعه باثبات فقط با رشد اقتصادی ممکن نیست. مکزیک قدرتیه که شاید در آینده حتی مهمترم بشه، اما رابطه کشور با آمریکا همچنان بزرگترین عامل تعیین کننده در آینده خواهد بود. تلاش برای مستقل تر شدن بدون قطع کردن ارتباط با جهان و وابستگی اقتصادی به امریکا یکی از بزرگترین
اهداف اقتصاد آینده مکزیکه. اما با همه این تحلیل ها شاید آینده واقعی مکزیکو فقط مردمش تعیین، مردمی که قرنها بحران رو پشت سر گذاشتن اما هنوز زندگی رو رها نکردن. و شاید مهمترین ویژگی این کشور همین باشه. مکزیک بارها زخمی شد، بارها شکست خورد، بارها وارد تاریکی شد، اما هیچ وقت روح خودش رو کامل از دست نداد. شاید به همین دلیل جهان هنوز با دقت به آینده این کشور نگاه میکنه، چون مکزیک فقط یک کشور نیست، نماد مبارزه دائمی میان آشوب و زندگیه. و شاید در پایان واقعی ترین تصویر مکزیک همین باشه: سرزمینی که هنوز کامل آرام نشده اما هنوز زنده است. سپاسگزارم که تا اینجا کنار ما باقی موندید. من کیارش هستم، اینجا کیا مدیا بود. تا روایت بعد، بدرود.